من دیگه به هیچ عنوان تسلا نمیخرم و از تسلا متنفرم. من که 1 سال تو رو میشناسم، 1 سالم هستش دارم بهت میگم این ماشین رو بفروش، برو یه ماشین درست حسابی بخر. ولی امروز اومدم که تمام نکات بد این ماشین رو بهتون بگم. تسلای مدل وای. مهران چی شده این ماشین بعد 3 سال بالاخره دلتو زد؟ تا حالا ندیدم تو انقدر عصبانی باشی که الان هستی. ببین امید، دلایل خیلی زیادی داره، واقعا دلایل زیادی داره که همه رو تو این ویدیو میگیم. یه چیزی ولی چرا انقدر خط و خش داره کاپوت ماشینت اینجا که نگاه می‌کنی؟ رسیدیم به نکته اصلی. همون اولش دست گذاشتن رو نقطه ضعف ماشین. ببین بدترین رنگ دنیا، هم رنگ هم کیفیت رنگ، بعد از اسپری رنگ هست می‌خری ها. آره. تسلا، یعنی اسپری رنگ هم کیفیتش از تسلا خیلی بهتره. متاسفانه تسلا مخصوصا مشکیش، تسلا سفیدش خوبه، رنگای دیگه‌اش رو فقط مشکیش، لایه‌های رنگش خیلی کمه و به محضی که تو ناخن به ماشین بزنی خط روش میفته. خیلی نازک رنگش درست. خیلی نگاه کن، همین الان میتونیم تست کنیم. مثلا اصلا قسمت سالم نداره ولی نگاه کن این ناخن منو می‌بینی؟ خب این الان دیگه خطه. نمیدونم تو دوربین. ولی خدا وکیلی فکر نمی‌کنم تو 3 سال این ماشین یه دست پلیش خورده باشه. چرا؟ اتفاقا یه دست پلیش خورده. یه بار پلیش زدم نو شد، بعد رفتم قطب شمال برگشتم. دوباره همین. کلا دور رنگش رفت. اولین نکته بدی که این ماشین داره رنگ مشکیشه. بعد نکته جالب اینه که بابت این رنگ فکر کنم 1600 یورو بیشتر پول دادم. سفیدش مجانیه، مشکیش 1600 تا بیشتر پوله ولی رنگش آشغاله. چیزی که واسم جالبه بچه‌ها این پلاک آلمانیه. حروف اول یا دو تا حروف اول بستگی به شهری داره که توش زندگی می‌کنی. قبل این استیکر همیشه واسه اون شهریه که توش زندگی می‌کنی. آره مثلا اگه توی کلن بودیم اینجا میشد که رینگات چه رنگی ان؟ نوک مدادیه. آره نوک مدادیه. آره. مشکی نیست. خرابش نمی‌کردی خودت؟ آفرین. آره من زدم. همه رینگاشو با افتخار من زدم. می‌دونی چرا؟ رینگای پرفورمنس. بچه‌ها بیاین اینو نگاه بکنین. خیلی بیرونه. قشنگ یه انگشت میره داخل. خیلی بیرونه. بسته نیست آره. جوره. می‌دونی تسلا به این رینگا چی میگه؟ میگه آهنربا برای بلوار. بعد اینو خود مسئول نمایندگی تسلا توی برلین توی قسمت قاینیگندورف بهم گفت. بعد امید بابت این رینگا 4500 تا پول میدی. خیلی زشته دیزاین آره. رینگاش حقیقتش. بعد رینگا به مزه که تو نزدیک بلوارم بری چون که زده بیرون همه رو مثلا زده. خوراک رینگ خراب کردنه. آره. ببین این به خاطر یه آمبولانس بود. من رفتم سمت چپ. آره خودش ماشین رو زده میگه به خاطر نه به خدا. آمبولانس. به خدا همه بهت میگم. این حتما آمبولانس این بود. آمبولانس اونم بود. هلیکوپتر نه. بود. ببین من رو راستم با. این آمبولانس بود. خب اینم آمبولانس بود. اینم آمبولانس آره بود. آره بیا اینور. این فکر کنم یه سنگ بهش خورده. آره این به خاطر پارکینگ. اینا خیلی بد مالون. خیلی هم بد مالون. دور تا دور اون کار اینجا. دقیقاً. اینجا ببین من الان دارم میبینم اینجا رنگ داخلش رفته. این چیه؟ بچه‌ها من اینو همین الان دارم میبینم. حالا خب مهران این رنگ ماشین که باعث نمیشه انقدر کینه داشته باشی دیگه هیچ وقت نخوای تسلا بخری. خیلی موردهای دیگه هم داره که همه رو بهت میگم. بریم سراغ سومین نکته بعد ماشینی که واقعا من پشیمون شدم این ماشین رو بخرم، اونم این بود که امید من این ماشین رو سال 2022 3 سال پیش خریدم 67000 یورو. یعنی 65 پولش بود به علاوه کار اداری و اینا 67 تا. 67 من پورشه کاین دست دو بهت میفروختم. آفرین. سال 2022 الان همون پورشه کاین اگه می‌خریدم قیمتش الان چقدر بود تو بازار؟ 50 تا. یعنی 3 سال پیش 67 تا الان 50 تا. تو مایه 50. الان می‌دونی ماشین قیمتش چقدره؟ چند کیلومتر راه رفته؟ 90000 تا تو 3 سال. من میگم تو مایه‌های مثلا 30 40 تا دیگه. 40 نمیره. 30 هم به زور. ته شاید 28 27 یعنی نزدیک 40000 یورو تو 3 سال خراب کردی. آره. اصلا من کاری به این 40000 تا ندارم. میدونی از کجا زورم میاد؟ من این ماشین رو خریدم 67000 تا. چند ماه بعدش بعد از اینکه ماشین رو تحویل گرفتم خود تسلا ماشینا رو نمیتونست بفروشه. بعد قیمت آورد پایین، آورد رو 53000 تا. از 67. از 67. یعنی همونجا 14000 تا ضرر کردی. البته منم همین داستانو داشتم. خب یه تسلا مدل ایکس پلیت خریده بودم تو سال 2023. اونی که 1000 اسب بخار داره. من از آدمای اولی بودم تو آلمان اون ماشینا خریدن. من 150000 تا پولش رو دادم. 4 ماه بعدش قیمت ماشین آوردن پایین رو 120000 تا. 150000 تا. چه شرکتیه؟ ببین تسلا خیلی شرکت بزرگه. یه مدت اصلا رنک 1 بوده توی ماشینای برقی. شرکت ثبات نداره. مثلا توی ماشین می‌خری 150 تا، مثلا مطمئن نیستی فردا شاید قیمتش دقیقاً. ببین اینا هم رنگ روشون رفته. اینا تلخای دور ماشینن. باید مشکی باشن ولی اینا هم رنگ رو رفتن. آفتاب زده رنگ روش رفته. در کل ماشین کیفیت نداره. کیفیت خیلی پایینه. اینجا رو دیدین؟ این باهاش رفته بودم قطب شما. اینا همش رنگاش رفته.
رفته. این پایین آره سابیده شده همینطوری رفته. نه حالا حد به خاطر برف و مرف و اینا، به خاطر نمک. خیلی اصلا برای من جالبه. ببین وقتی که تو قطب شمال خب نمک میریزم روی برفا، نمک و این سنگریزا، نمک رو ماشین میشینه بعد سری بشوری. من نمیدونستم بعد رنگش رفته. ماشین دیگه این اتفاق براشون میفته. کم دیدم. شاید اگه با پراید بری قطب شمال. پراید هم بهتر از اینه، باور کن. بازرس بیمه اومده بود نمیدونست این با چی رفته. بعد میگفت اصلا برای من سواله این چجوری میتونه بره با نمک. گفتم تسلا سیگار حق داری. ببین اگه یادت باشه من خب تو چنل خودم قبلا داستان داشتم با تسلا. بعدش چند نفر اومدن تو ویدیوام که خواستن ایرادای تسلا خودشون رو نشون بدن. خب یعنی واقعا هر چی ایراد که میتونی فکرشو بکنی داشتن اون ماشینا. مثلا یه مشتری داشتیم که موکت اینجاش همیشه خیس بود. آب تو هم داری این مشکلو؟ خدا رو شکر داخلش همه چیز اوکیه. اینجا خیس بود همیشه. دست می‌زدی هم انگشتت میرفت تو آب. الان دقیقاً این مدل ماشین تو برلین درست میشه تو آلمان. ولی هر کدوم از تسلاها یه ایرادایی دارن. عقب ماشینت نسبتاً نوعه. امید عقب ماشین ولی جا داره. قبول داری؟ نه زیاد. خب بستگی داره، ما جادار داریم تا جادار. من مثلا به BMW 700 هم ایراد میگیرم، میگم عقبش جا نداره. به نظرم این اوکی. BMW 700 تو خیلی بلندتره، درازتره. این ماشین اندازش در حد پورش ماکانه. حالا ماکان بیشتر جا داره یا این؟ بعد یه خوبی که داره میدونی چیه عقبش؟ بچا یه چیزی این وسط هست اونو نداره، چون ماشین برقیه، کفش کلا باتریه. بعد این لامپام خودم زدم، یکی سبز یکی آبی. این بعد تنظیماتش اوکی کنم. حوصله‌ام نشد اون سری اوکیش کنم. سقف چی؟ میشه بیرونو دید یا همین شکلیه؟ تو روز میشه تو شب نمیشه. بعد سقفش پانورامیکه. من دوست داشتم مثلا باز میشه که متاسفانه نمیشه. همیشه بسته است. بعد مدل 3 اینجا معمولا یه دونه ستون داره، ولی خب مدل اپسیلون یا وای که ما داریم اون ستون هم نداره. اینش خیلی جالب بود که من گرفتم. تا حالا شیشه ماشین عوض کردی؟ نه ولی هفته دیگه چهارشنبه قرار عوض شه. ترک داره. میدونم. دارم میبینم. مثلا این ماشینا خب هیتر دارن. موقعی که تو خونه هستی میتونی با اپ ماشین هیتر ماشین رو روشن بکنی. آره. خب بیرون خیلی سرد بود. بعدش من بخاری ماشین رو از تو روشن کردم. بعد اومدم دیدم شیشه کامل ترک برداشته بود. من فکر می‌کنم به خاطر گرما و سرما بود. دیگه چی ایرادایی داره؟ خوبیای ماشینه. با گوشیت میتونی همه چیزو کنترل کنی. مثلا من خیلی وقتا تو ماشین که مثلا آفتاب میزنه و خیلی گرمه از تو خونه کولر رو روشن میکنم، میام پایین سوار میشم میرم. خیلی رنگش بده. رنگش بیش از حد بده میگم بهت. اصلا از همه جای ماشین خب خط و خش میاد. این روش بود یا خودت سوار کردی؟ این روش بود. بعد این کربونه اصل 850 رو پولشه. رو مدل پرفورمنس هست. بعد اینم رنگش رفته بود. بعد رفتم نمایندگی تسلا. من اونجا بود که از تسلا متنفر شدم. ماشین گارانتی داره دیگه. گفتم شرکت تسلا این رنگش رفته. کلا رفته بود. بعد گفتم ما چک میکنیم. بعد ماشین رو گذاشتم اونجا. بعد یک روز اینا چک کردن. بعد دیدم یه رسید برام اومده 200 یورو. بعد گفتم داستان چیه؟ گفتن این ما چک کردیم، کربنت اوکیه، اسپویلرت اوکیه. بعد این 200 رو بعد پرداخت کنی. هیچ کاری هم نکردم. اصلا خورد شد. رفتم اونجا با مسئولشون صحبت کردم. گفتم این رنگش رفته. یارو اومد بیرون. گفتم خودت نگاه کن این رنگش رفته. درسته؟ گاره رفته. گفتم چرا؟ پس رسید برام فرستادی گفتی که الکی اومدی. خب چی گفتن؟ چی دیگه؟ رسید رو کنسل کردن اومدن عوضش کردن. یعنی در این حد سرویسشون آشغاله. من اونجا بود که اصلا متنفر شدم از این ماشین. یکی از خوبیاش صندوق عقبشه. این چیه؟ برسیم سراغ بدی چهارم. بدی. ماشین خیلی صدای کابینش زیاده. روزی که خریدم اوکی بود برام. مثلا من احساس میکنم بالای 130 که میری خیلی صداش زیاده. و الان به فکر اینم که صندلینا رو در بیارم یه ذره آیخ کنم داخلش. ببین زیاده. حالا بعد خودت این کارا رو نکن، بفروش بره این ماشینو. بذار آخرش راجع به این صحبت کنیم. قیچی داری تو صندوق عقبه؟ بابا اینو می‌خواستم برام تو دفتر. می‌خواستم برام تو دفتر. بچه‌ها که میرن کلاس اول دارن. اینو اضافه تو خونه، بعد گفتم برام اونجا بذارم دیگه. نکن دیگه باشه یه جا دیگه تو میبرم. یه چیزی می‌کنم. بیا بزن. من اصلا برام مهم نیست برام. میخوام واسه داستانی. میخواد بچه‌م میخواد دعا بنویسه برام. برد این ماشین 530 کیلومتر تقریبا. ولی یعنی الان 100% شارژش بکنی 530 کیلومتر بعد نشون میده. ولی چقدر میبره؟ پرته. آره تو اتوبان 300 خورده من 200 کیلومتر همینو میگم دیگه 300 میری ولی با شارژ صفر میرسی. تو نباید با صفر برسی که تو معمولا با شارژ 20% بعد بزنی تو شارژ. الان چند درصد شارژ داره؟ الان 63 تا. معمولا بعد مثلا 300 کیلومتر ببرته. چقدر الان نشون میده؟ چقدر ما میبره؟ الان میتونیم تست کنیم. باشه الان 63% شارژ داره 273 نوشته. یه کاری بکنیم بندازیمش تو اتوبان تخت گاز ببینیم چند کیلومتر جواب میده این ماشین امروز. پایتم. ولی تو بعد رانندگی کنی. اینو بسپر به خودت. آره. خب پامو بذارم رو ترمز درش بسته میشه؟ نه این آپشن فقط برای مدل ایکس. ببین خیلی سختم بسته میشه. آره سافت کلوز نداره. بعد یه چیزی دیگه بهت بگم بخندی سافت کلوز نداره. نداره؟ نه ولی بعد اینم همینه بعد محکم بزنی.
آروم بزنی وصله نمیشه. یه چیز خنده‌دار بهت بگم، روزی که من ماشینو خریدم رفتم تو خود نمایندگی تسلا تحویل گرفتم. بعد درش خیلی بد بسته میشد، یعنی بعد 2 برابر محکم‌تر میزدی. بعد به کارمند تسلا گفتم گفت طبیعیه. و گفتم با طبیعی نیست. ماشینو گرفتم، بعد بردم پیش یه صافکار، یه صافکاری که با خود تسلا هم کار می‌کرد. تسلا زیر بار نمیرفت که این ماشین ایراد داره. صافکار گفت ماشین ایراد داره. صافکار اومد درو صافکاری کرد، اوکی شد، بعد پولش از تسلا گرفتیم. شاید باورت نشه. این برای ایرپادمه. چه فکر باحالیه اتفاقا. یعنی اینجاست. من فکر کنم ثابته حتی، ولی دیدم میتونم ورش دارم. بعدش ایرپاد تو اینجا میذاری روش، کیسشون شارژ میشه. باحال. بعد اینم خودم گرفتم. مثلا این شارژر آیفون قدیمیه. بعد من خیلی دوست دارم همه چیز مرتب باشه. فکر کنم این شخصیتم مثل همه، تو هم اینجوری. اتفاقا من دیدم گفتم چه باحال این واسه. خودت درست کردی؟ نه، خریدم از چی؟ بعدش اینجا سوارش کردی یه جورایی. کابل دیگه هم بخوای تایپ سی یو اس بی. دربانش از کارخونه است؟ نه، همه رو خودم گذاشتم. واسه بگم یکم ارزون میزنه. پلاستیکه. درست پلاستیکه. رنگ اورجینال داخل تسلا چوبه. من فقط می‌خواستم اون چوبه نباشه. اصلا مشکیش می‌کردی. الان اصلا حوصله ندارم یه کار روی ماشین. فقط دوست دارم بدم بره. اینو بکنمش زیرش چوبه. اینجا نه توسیه، ولی اینجا زیرش چوبه. بعد لوگو اینجا من مشکی کردم امید. این لوگو معمولا اینو خوب کردین. این خوب در اومده به نظر من. بعد این بالشتر براش گذاشتم پشت سر. دیدم باحال. دیگه اینجا هم خودم این چیز کردم. دیگه بار رفتی تو علی بابا اکسپرس دیگه هر چی بود سفارش دادی یا تمو یا اتسی از کجا اینا رو گرفتی؟ تمو. اینم خودم سوار کردم، اینم همچنین جانوشیدنی. من فکر کنم همون اول این کارا رو کردی که ذوق ماشین تو داشتی. آره تو اون تایم دیگه بعدش دیگه کاری نکردم دیگه. بعدش عشق ابدی نیست. دقیقاً هم مثل عشق ابدیه، آشغاله. خب امید جان بزنیم به دل اتوبان. نکن دیگه دهن سرویس. داره شتابش خوبه، خیلی زیاده شتابش. بعد اینو در نظر بگیر، شتاب این ماشین 3.7 ثانیه است. لامبورگینی اوروس 3.6 ولی قیمت این 67000 تا بود. اوروس چند نوش؟ آها مهران دیگه میشه اصلا این حرفو نزنی. الان داری لامبورگینی اوروس با این ماشین مقایسه می‌کنی؟ نه لامبورگینی اوروس نه، اصلا نگاه کن یکی حتی از ما رد. آره راست میگه بچا، یه دونه اوروس هم اصلا اینجا رد شد. تو که به خاطر شتابش نمیتونی قیمتا رو مقایسه بکنی. دهنت سرویس. ببین نظرت راجع به ترمزاش چیه؟ خوبه یا بده؟ نه کلا ترمزهای تسلا من تجربه رو کردن خیلی بدن. واقعا بی‌طرف دارم. با ترمزش راضیم. نظر تو خوب نیست؟ نه. اوکی خب تو تجربت بیشتره قطعاً. این تو اگه بگی تسلا خیلی بدن. یعنی نسبتاً به همه ماشینا تسلا ترمزاش خیلی ضعیفه. تو مثلا فکر کن من تسلا مدل ایکس پلید که داشتم با 1000 اسب بخار، همین ترمزی رو ماشین سوار بود که رو اینم سواره. جدی؟ یعنی اصلا رو اون ماشین دیگه اصلا جواب نمیداد. آخه این 500 اسب اون 1000 بعد ترمزشون یکی بود. بعدشون زیر 3 ثانیه صرف تا صدش بود. آره 2.9 فکر کنم. ولی به نظرم ترمز این ماشین اوکیه. مثلا من تا حالا مشکلی با از این لحاظ نداشتم. و امروز تست می‌کنم. امروز تست کن و دوست دارم نظرت راجع به صدای کابینم بگی. بهم بگی که صدای داخل کابین زیاده یا کمه. دهنت سرویس. گفتی تست کنم دیگه. آره دیگه تست کن، راحت باش. بزن راحت باش. من مثل تو نیستم. ترمزم داغه. ترمز نکن. تازه از اتوبان اومدی. برو بزن لامبورگینی. بزن به درخت. تو 700,000 یورو که سرامیکه. آقا خب بزن به درخت دیگه. من یه چیزی گفتم. تو میخوای بزنم به درخت که تو پول بیمه‌تو بگیری. آره دیگه. چون که پول فروشش از اون پولی که بیمه بخواد بده کمتره. بعد چه زود فهمیدم سرویس. نه ولی واقعا زیاد برام ماشین دیگه مهم نیست. آخه میگی مهم نیست ولی یه جورایی هم دوستش داری، حس میکنم مثل پارتنریه که یه جورایی دوستش داری ولی دلتو زده. آره ببین دلمو که زده، چون که میای از بدیاش تعریف بکنی فقط خوبیاشو میگی. نه ولی خداییش خوبی هم داره، من نمیتونم بگم نداره. خب چند تا از این خوبیاشو بگو. اولیش اینه که آتو پایلوت داره، اینش خیلی راحته. مخصوصا مثلا فرض کن تو میخوای بری یه مسافت 2 ساعته رو میخوای بری، اینو بزن تقریبا تمپوماته ولی توی درت یه قطعه آهن اون اگه میشه بیار اینو بیار. خب حالا نه اینجوری نیست، اینو باز کن، حالا اینو از این زیر رد کن. فکر کنم برعکسه. آقا داره ما رو میکشی. پشت فرمون. بابا یه ساعت. بابا امید یه کار بهت اونو بده. حواست فقط به فرمون باشه. ببین اینو میذاری اینجا تمام شد رفت. الان ماشین کلا فول اتوپایلوته. یعنی خودش میره رانندگی میکنه و اینم گوشیت دیگه. گوشیتو میذاری اینجا میتونی کاراتو راحت انجام بدی. ترمز خودش میکنه دیگه درسته. خودش ترمز میکنه، خودش گاز میده. اینجا سرعت 100 لاین عوض میکنه. نه دیگه اینو خودت عوض کردی. ولی میتونی یک بار من راهنما بزنم لاین عوض میکنه. نه اون آپشنو بعد بخری 3500 ولی الان
چرا لاین عوض کرد؟ چون که تو راهنما زدی، راهنما که بزنی فرمون یه ذره دادی راست، بعد از اتوپایلوت میاد بیرون. بعد الان سرعتی که داریم مثلا اینجا مجازه 100، این تا 103 میره. نه عوض نمیکنه. امید به خدا عوض نمیکنه. خب من صاحب ماشین داره بهت میگه عوض تست میخواد بکنه. تستایی که من داشتم خودش عوض میکنه. خب تو اون اتوپایلوت خریده بودی یا اینکه بهت داده بود؟ خیلی هم گرون بود، 7000 یورو بود. خب اون ولی به درد نمیخوره. فول اتوپایلوته ولی توی آمریکا جواب، تو اروپا ممنوعه. یکم مشکله. مثلا خیلی هچل هفته مثلا لاینو که ماشین خودش میخواد عوض بکنه ازت اجازه میگیره میتونم لاین عوض بکنم یا نه. چرت و پرت. انقدر دنگ و فنگ داره که میگه آقا خب خودم لاینو عوض میکنم. شرکت تسلا مثلا میومد میگفت ما معذرت میخوایم بابت اینکه قیمتو بردیم پایین، به جاش مثلا اون آپشن اتوپایلوت رو بهت میده. هیچ هزینه‌ای برای تسلا نداره. قبول داری اینا؟ هیچ هزینه نداره. میدونی چرا؟ چون همه چیز رو این ماشین نصبه. آره دقیقاً. اینا از کارخونه که میان آمادن، فول آپشن آماده ساخته شدن. بعدش تو باید آپشن رو بخری. ولی واسه خودشون این خیلی جالبه. موقع تولید کردن این ماشین واسهشون با صرفه تره همه آپشن رو ماشین سوار بکنن. بعد تو مثلا انتخاب بکنی که کدوم آپشن واسط اکتیو بکنن. مدل ارزان‌تر این ماشین مثلا صندلی عقبش صندلی گرمکن نداشت، یعنی فعال نبود ولی رو ماشین نصب بود. نه نصب بود، یه مدت نصب بود. من یادم میدونم دقیقاً. آره داشت. بعد 200 رو پول میدادی که برات فعالش کنه. حتی بعضی شرکت‌ها هستن که مثلا میگن زمستونا میتونی هیتر ماشین رو رنت بکنی، هیتر صندلیو. خیلی چرته. من الان یه مشتری ناراضی ام. مثلا میومدی میگفتی که ما این آپشن رو بهت میدیم چون که خیلی ضرر کردیم. خب اون موقع من خوشحال میشدم. 14000 تا جبران نمیشد. ولی خب تسلا متاسفانه مشتری‌ها رو راضی نگه نمی‌داره. خب آینه بغلم از کجا تنظیم؟ آینه بغلم بهت میگم. رسیدیم سراغ آینه. درست میگن تسلا یه تبلت روی 4 تا لاستیک. میری روی منو، بعد میری روی آینه. الان میتونی با این میتونی بعد بری راست. آره. خب الان با اون اهرامی که یعنی دکمه‌ای که رو فرمون هست میتونی تنظیم کنی. نظر دنگ و فنگش زیاد نیست؟ نه به نظرم من که عادت دارم بهش. باید دکمه راضی‌تر بودم. مثلا دکمه تو درم باشه که بتونم آینه‌مو تنظیم کنم. آره داشتم رو تسلا مینا خیلی مسخره است. من اوکی ام باش، ولی خب دوربین هم میتونی روشن کنی، بعد همه چیزو می‌بینی. فعلا دیگه نیازی نیست حالت تکون بدی، همه چیزو می‌بینی. این اوکی. آره این خوبه این دوربین. راهنما که میزنی اتوماتیک هم روشن میشه دوربینت. یه راهنما بزن سمت راست، نگاه دوباره دوربین راست میدین. حتی اگه این نباشه بعد نقشش هم بزرگ و خوبه. ولی یه چیزی که خیلی بده رو تسلا اگه گفتی فرمونش سفته، کارپلی نداری. آفرین کارپلی نداری. آیفون تو درست نمیتونی کانکت بکنی، میتونی کانکت بکنی یا اینا ولی سیستم کارپلی رو نداری. من الان کیلومتر ماشین رو چک کن. ماشین الان 93000 تا رفته. 238 آخرش. الان 59% شارژ داری. الان مثل وحشی ها گاز میگیره. 250 کیلومتر قرار بریم. گازو بگیر. ببینیم چقدر جواب میده. ببینیم امروز امید ما رو به کشتن میده یا نه. ما الان 2 کیلومتر رفتیم 10 کیلومتر کم شد. تازه انقدرم گاز ندادم بهش. بعد سرعت آخر ماشین امید میدین چنده؟ 180 260. 260 خیلی ولی 260 2 دقیقه بیشتر نمیگه. ماشین خیلی سر و صدا داره. آره خیلی. آقا که تو هواپیما نشستی. این خیلی منو اذیت میکنه. آره واقعا. ولی نگاه کن مثلا 0 تا 100 خب شتابش خب خیلی زیاد. ولی دیگه مثلا رو 180 که بهش گاز بدی اصلا راه نمیره ماشین. نه اصلا. ولی الان تو با این سرعت اگه بری 180 123 کیلومتر دیگه میتونی بری. به جای 260 کیلومتر. آره به جای 260. یعنی دقیقاً بهت میگه. صدای کابینش خیلی بالاست. صدای کابینش خیلی بالاست. تایرات یکم میزنن نمیدونم چرا. این کمکاش فکر کنم دیگه تماما کیفیت کمک‌های ماشین خوب نیست. قشنگ خود تسلا اون سری گفته بود میگه کمکامون خوب نیست. و هر وقت بهش گاز میدی صدای جارو برقی میده. آره اون پشت صدا موتور هواپیما میده خودش. قبول داری؟ نه با خدا موتور هواپیمایی نیست. چرا یه ذره ویز ویز میکنه. من نه با خدا نه. بعد پشت بشین. تو بیزنس کلاس رفتی جلو نشستی. اصلا صدای ماشین برقی تسلا رو با صدای هواپیما. ببین بچه‌ها ببین اصلا حرفاش. اون موقع اومد با لامبورگینی اوروس مقایسه کرد. الان داره تسلا رو با هواپیما مقایسه میکنه. برو بابا تو تسلا بخری. تو دوباره میری تسلا میخری. میگی. نه خداییش الان معلوم نیست چرا دلتو زده ولی تو دوباره میری تسلا میخری. ولی واقعا صداش خیلی زیاده. واو. بیا الان ترمزش نگاه چقدر بده. ببین مهران ترمزش بگیر. بعدش تجربه کردی که تو ماشین برقی سردرد میگیری. ما الان ترمز که کردیم خیلی سردرد گرفتم. ما الان 10 کیلومتر رفتیم 40 کیلومتر کم شده. و الان ما اگه با این سرعت بریم 101 کیلومتر دیگه میتونی بریم. یعنی در اصل اگه مثلا خیلی عجله داشته باشی تخت گاز بری اون 260 تایی که بهت نشون میداد شاید 50 60 کیلومتر باشه. سرعت متعادل. نه الان شتاب صفر چقدر یواش داره میره بالا. شتاب صفر داره. اینو قبول دارم. اصلا اهمیت نمیکنم الان 220 ولی ماشین 80 کیلومتر دیگه میتونه بره.
خیلی بده. نگاه کن ترمزو. منم فرمون درست نگیرم مردیم. اوکی قبول دارم امید. ولی من تا الان تست نکردم تو سرعت بالا ترمزش. خیلی بده ولی سردرد خدای سردرد. حالا بده. جای تو نشسته بودم بالا می آوردن. چون که پشت فرمونم یکم اوکی. ولی من نمیدونم چرا آدم تو ماشین برقی خیلی سردرد میگیره. گوشات یهو میگیره. اصلا یه جوریه. بدنت دیگه عادت نداره. نگاه کن الان چقدر رفتی؟ 13 کیلومتر. 13 کیلومتر. تو 13 کیلومتر 59 کیلومتر کم کرد. ولی الان داره میگه اگه بخوای اینجوری رانندگی کنی 70 کیلومتر که بیشتر خب به درد نمیخوره. ماشین بنزینی هر چی باشه تو میتونی یه 300 کیلومتر تخت گاز باش بری تا باکش خالی بشه. اوکی به غیر از بوگاتی. من با BMW 700 ام اون سری شب بود. خب تو اتوبان آلمان یه چیزی در حدود 2 ساعت و نیم تخت گاز 260 داشتم میرفتم. حالا لابلاش ترمز میکردم ولی کلا 260 تا داشتم میرفتم باش. باک ماشین که مثلا 70% که پر بود رسیدم خونه هنوز 10% بنزین داشتم. به نظر من این ماشین به درد بیشتر مثلا توی شهر میخوره. بیرون شهر زیاد نری. اگه میری خیلی کم. فرمونت همینطوری داره بازی میکنه الان. جدی؟ کمک‌های ماشین همینطوری بالا پایین شلوغه. خداییش برای من سوال بود نظر امید راجع به این چیه؟ این ماشین داره واسه خودش میره. واقعا کنترل نداره رو ماشین. روی این سرعت میفهمی همش داره بازی میکنه میپره. واقعا احساس خطر میکنه. خیلی صدای کابینش زیاده. صدا رو که دیگه فراموش کن. الان صدای هواپیما رو داره. راست میگه. بعد ترمز که میزنی من گوشام میگیره. یعنی ما الان 21 کیلومتر رفتیم ولی 80 کیلومتر کم شده. یعنی اینو میتونین تقسیم برای 4ش بکنیم موقعی که یعنی اگه ماشینت 500 کیلومتر شارژ داشته باشه عجله داشته باشی در 100 کیلومتر 120 کیلومتر میبرت تو اتوبان و تموم. یه نکته خیلی جالب امید من اینو میدم بالا گوشیمو میذارم اینجا من اینجا برای خودم فیلم میبینم رو 130 یعنی آرامش به خودم بدم. حالا بذار بهت بگم اتوپایلوت الان بکن دیگه خیالت راحت اتوپایلوتش خیلی سیوه. بعد اینجا برای خودت فیلم میبینی چیل میکنی اینجا به کارت میکنی. من واقعا این کارو میکنم. اتوپایلوتش تا حالا نشده اشتباه کنه مگر اینکه مثلا دارن اتوبانو میسازن وقتی که میسازن لاین موقت میزنن اون موقع بعد حواست باشه. من فکر میکنم اصل قضیه که خیلی پشیمونی از این ماشین افت قیمتشه. کیفیت رنگ اینکه باتریش حالا بردش زیاد خوب نیست ولی از همه چی بیشتر افت قیمته. و اینکه سر و صداش هم زیاده. اگه مثلا این ماشین تو خریده باشی 67 تا و مثلا الان هنوز 50 تا قیمتش بود میگفتی بهترین ماشینه. حالا درست رنگش اینطوریه اینش اینه اونش اونه ولی ببین الان 3 سال 90000 کیلومتر باهاش روندم مثلا ضرری هم نکردم زیاد تو ماشین. اون موقع اوکی بودم. اون موقع میدونی چیکار میکردم؟ رنگشو درست میکردم یه کاور خوشگل میزدم چون ارزششو داشت. آره. خب 3000 تا میدی یه کاور میزنی. اون تسلا مدل ایکس پلیت که من داشتم من خب 150 تا پولشو دادم. میدونی بعد یک سال ارزش ماشین چقدر بود؟ 70000 یورو. 150. خب بعد ببین اصلا خود قیمت کارخونه رو 30000 تا بردم پایین. خیلی چرته. یعنی من رو ماشین تو یک سال 70000 یورو ضررم میشد. بچه‌ها اگه این ویدیو رو میبینید از من اگه میشنوید به هیچ عنوان سمت تسلا نرید. چه نوع چه دست دوم مگر اینکه دیگه افت قیمت خیلی کرده باشه. اون موقع آره ولی اصلا چنین کاری نکن. تا حالا شده امید مثلا یه برند دیگه بنز BMW آقا یه برند چه میدونم سوپر لاکچری قیمت ماشینشو بیاره پایین پیش اومده نه به این شکل که مثلا یه 30000 تا قیمت ماشین ببین اباحت داره. تسلا من یادمه یه مدت مدل 3 39000 تا بود بعد شد 41000 تا بعد شد 43 بعد دوباره شد 39. مگه گرجه است مگه سیب زمینیه؟ موقعی که ماشین میبرید رو اتوپایلوت بیشتر دقت به سر و صداش میکنی. آفرین بیشتر میاد تو مخت. آخه میتونستی 67000 تا خیلی پوله مهران. من روزی که خریدم نمیدونستم افت قیمت میکنه. اون تایم اوکی بود. اون تایم همه تسلا دوست داشتن. بعد یکی از دلایلی که کانال یوتیوب من خیلی گرفت این بودش که تسلا خریدم. تو ایران خیلی دوست داشتم. ولی این چند سال اخیر خیلی تسلا برند بدی شد. مخصوصا از بعد از اینکه ایلون ماسک رفت پیش ترامپ و رفت توی کارهای سیاسی. 3 سال یعنی 36 ماه 40000 یورو افت قیمته. یعنی میشه گفت تقریبا ماهی 1000 یورو یکم بیشتر افت قیمت داشت. خرجت شد واسه این ماشین. با ماهی 1000 یورو خیلی ماشین خفن تری میتونستی حتی لیزینگ بگیری. میتونستم با 1000 تا آره میتونستم یه مرسدس بنز اس 500 لیز کنم. آره لیز یعنی چی؟ لیز یعنی کرایه. همونم خب از مالیاتت کم میشه دیگه. پس میدادی. آره دقیقاً. این الان از جیبت کم شده. آره این از جیبم کم شد اونو اتفاقی که افتاده کارش نمیشه کرد. ما 1000 خورده بابت سوار شدن تسلا داد. حالا اینطوری حسابش کردی؟ آره ولی کاری نمیتونم بکنم دیگه. گذشته. آره دیگه برام مهم نیست. ناراحت نیستم وای خاک تو سرم. ولی خب تجربه میشه دیگه. مثلا تجربه میشه که ماشین بعدی به هیچ عنوان سمت تسلا نمیره. به احتمال زیاد اون قرمزه موستانگ. فورد موستانگ بگیری. آره. مثل ماشین بعدی چی در نظر گرفتین و بفروشید؟ ببین فعلا که اصلا به فکر فروش این نیستم. چرا؟ چون که بفروشی فشار وارد میشه. آره اینا بفروشی باید تازه پول دیگه بذاری روش. بذاری یا ماشین قدیمی تر بذاری رو
خب همون اینو میذارم زیر پام، ولی شاید ماشین دوم یه موستانگ، اون وقت هم برقی هم 8 سیلندری. اگه تو باشی چیکار می‌کردی؟ ببین الان مثلا قیمتش میگی مثلا دیگه فوقش 28 9000 یورو درسته؟ آره. فکر کنم مثلا حالا دیگه افتشو کرده، افت قیمتشو. سال دیگه بخوای بفروشیش 25 تا 24 تا شاید باشه، درسته؟ آره. دیگه نمیارزه که الان بخوای بفروشیش. مگه اینکه مثلا بگی نه خب من مثلا میخوام الان برم یه ماشین 0 کیلومتر جدید بخرم. نه من اصلا دیگه صفر نمیخرم چون افت قیمت داره. یا اگه بخرم اصلا به هیچ عنوان تسلا دیگه، اصلا دیگه کلا تسلا حذف شد. ولی راست میگه افت قیمتشو کرده، بعد ماشینم از مثلا 0 کیلومتر زیر پای خودم بوده، بهترین کار اینه که نگرش داری. مگه تو این ماشینو 0 کیلومتر نخریدی؟ چرا؟ صفر. چرا فری سوپر چارجینگ نداشته؟ خب ندارن این ماشینا دیگه. بچا فری سوپر چارجینگ یعنی اینکه تو تمام شارژرهای تسلا میتونی ماشین رو مجانی شارژ کنی. آره هر جای دنیا که باشی میتونی برای مجانی شارژش بکنی. امید ولی یه خوبی هم که این ماشین داشت، میدونی من چرا اصلا این ماشین رو خریدم؟ چون خرج ماهانش کم بود. مثلا پول برقش، خب من اگه می‌خواستم یه ماشین بخرم که 500 اسب بخار داشته باشه بعد بچا امید فقط تو تسلا خرید. یه سوالی دارم. خب یه مدتی برق تو آلمان خیلی گرون شده بود یهو. بعد اون موقع هنوز میصرفید واسه ماشین برقی سوارشی به جای که ماشین بنزینی. این ماشینو که خریدم قیمت برق توی آلمان هر کیلووات 29 سنت بود. تسلا یک شبه قیمت کرد 2 برابر. خود تسلا آره شد 68 سنت. دم شارژراش. آره 2 برابرم بیشتر. بعد خیلی‌ها اعتراض کردن. بعد الان شده تقریبا 48 سنت. خب الان 100 کیلومتر با این ماشین واسه تو چقدر پولشه؟ ببین من از بیلیم که میام اینجا با هم 60 یورو در میاد. هولوش 500 کیلومتر. هر 100 کیلومتری تقریبا 11 12 یورو. میشه تقریبا مثل یه ماشینی که مصرفش 100 کیلومتر 7 لیتر باشه. آره ولی ماشینی که 500 اسب بخار داشته باشه پیدا میکنه که 7 لیتر بسوزه. این 500 اسب بخار فیکه. فقط شتابش 500 اسب بخاره که واقعا انقدر قویه. قبول دارم. ولی تو نه 200 میتونی با این سرعت بری درست حسابی باش، نه 250 میتونی بری، نه واقعا رو ماشین حسابه. نه قبول دارم اینو. بچا ببینین این یعنی استودیو نمایشگاهمون خب اون برای نمایشگاه ماشین، اینجا یوتیوب استودیو که انبار ماشینا هم هستش که تو نمایشگاه دیگه جا نمیشن. باز گیر داد به ماشینای من گفتم ماشینا رو نذار تو نمایشگاه. به ماشینای من بهش گفتم واسه پرستیژ ماشینای من نمایشگاهمون بده. گفتم مهران این ماشینا فقط اگه میشه یکم با تعارف و رو درواسی گفتم نذار اینجا. گذاشتیشون اون ته. گفتم نذار اینجا، گذاشتیشون اون ته. اون اصلا نزدیک نمایشگاه نیست. جزء نمایشگاهمون اون ته. وایسا پارکینگش مال تو؟ آره. مال تو نیست؟ مال ماست. کی گفته مال تو؟ مال ماست. پارکینگش مال دولته. نه مال ماست. مال شما نیست. پارک کنن اونجا. پلاکی چی نداره. خب بازم بغل نمایشگاه جرثقیل ببره. مال دولت. دوست داشتم پارک کردم. سری بعد میارم همین جلو در میذارم. حالا اگه نکردم حالا وایس. پراید ماشین خوبی. به پراید گیر نده دیگه. پراید ابعاد داره. نه اوکیه. پراید اوکی. فقط یهو مثلا این ماشینا اینجا که دارن زیاد میشن از موقعی که ما با هم میپریم. آره یکم مردم دارن سوال میکنن. واسه تو این ماشینو من بین یه جیو یه لامبورگینی اوروس پارک میکنم. بذار ببینیم که از بیرون چطوریام. برو بذار. حالا انگار مثلا ماشین قیمتش میره بالا. نه ولی که دلتو خوش کنه. در کل ولی نظرت منفی بود رو تسلا نه؟ نه من نظرم منفی نیست. اگه مثلا این ماشین از کارخونه به جای 67000 تا 0 کیلومترش مثلا تو مایه‌های 30000 تا 35000 تا بود، میگفتم مناسبه. مدل ساده 40000 تاست قیمتش. همینا میگم. ولی این نه. دیگه وای به حال مدل ساده. ببین به نظر من اگه 49000 تومان بود اوکی بود. ببین با این پول میشه ماشین خیلی بهتری خرید. لازمه سادم بره نو یا دست دوم. هم نو هم دست دوم. نه خب نو نمیتونی با این آپشن بگیری. با 67000 تا نمیتونی. اوکی با 67000 تا میره یه بنز سی کلاس میگیری. بنز سی کلاس ولی یه بنزی که 500 اسب بخار داشته باشه. این 500 اسب بخار نیست. نباشه. نیست. یه بنز سی کلاس آقا ما میگیم 200. خب اولوش 200 اسب بخاره. ولی صندلی گرم کن. اوکی صندلی گرم کن، فرمون گرم کن، چه میدونم دوربین 360 بعد داشته باشه. میری یه سیات میخری که تمام آپشنا رو داشته باشه. میری یه رنو، یه پورشه، یه چیز دیگه میخری. رنو ولی میشه. ولی بازم به نظر من نمیدونم اصلا من از رنو خیلی متنفرم. خب خیلی برندهای دیگه هست. BMW سری 3 میخری، یه پورشه ماکان میتونی بخری. پورشه ماکان فول آپشنش خیلی گرونتره. خب دست دو بخر. من پورشه ماکان فول آپشن دست دو رو ترجیح میدم به تسلا 0 کیلومتر. ببین میگی دوستش نداری ولی دوستش داری. برای روزمرگی اوکیه ولی الان اگه سوارشم من واقعا الان مثلا دوست داشتم بدم بری SQ7 چیز اینجوری بگیم. خب بده برو. دیگه خیلی بعد هزینه کنم بعد خیلی زور داره ازن. اینو بدم
زور داره. حالا یه جوری هم عاشقشی، هم دوستش داری، هم دلت شکسته. عمل انجام شده قرار افتادم. خودت این عمل انجام دادی. خب اون موقع نمیدونستم، من چه میدونم تسلا قرار قیمتو بیاره پایین. تسلا اون موقع سرویسش هم خوب بود، بعد سرویسش هم آشغال شد. بعد اون موقع هم که چی بگم دیگه، خودم کردم که لعنت بر خودم. بگم اصلا کلید ماشین رو بهت بدم خودت برو. کدومش؟ بنزی بی ام وی چیزی. تسلا رو بذار بنز بزن. نه دیگه، این دیگه اون نمیشه دیگه. اوکی آقا. امید اینم از این ویدیو و بدیهای تسلا دیگه فکر کنم به اندازه کافی بدیاشو گفتیم. اومدی بدیاشو بگی خوبیاشو گفتی فقط. ببین من دو طرفه گفتم، من هم بدیشو گفتم هم خوبیش، ولی نظر کلی من اگه به گذشته برمیگشتم این ماشین رو نمیخریدم. اگه همین الان عمرم تسلا نمیداشتم و اینا رو میدونستم، همین الانم این ماشین رو حتی حاضر نبودم 25 تا بخرم. خب ماشینای دیگه هم قبلا چک کردی؟ مثلا اون موقع که تسلا رو خریدی مثلا رفتی تو نخ ماشینای دیگه که مثلا با اون پول میتونی چه کار بکنی؟ آره بی ام وی سری 5 تست کردم، اودی تست کردم، خیلی ماشینا رو تست کردم. یکی از دلایلی که تسلا رو خریدم این بود که افت قیمت نداشت اون تایم. بعد تسلا می‌خریدن تو آلمان میفرستادن دانمارک و سوئد، اونجا با سود میفروختن. نمیدونم یادته یا نه که من که خریدم بازارش خراب شد. کلا من تو هر بیزنسی میرم بازارش خراب میشه. کلا یوتیوب هم همینه. از وقتی که من اومدم تو یوتیوب کانالم گرفته، کلا ریده شده توش و خرجش کم بود، واسه همین خریدم. بعد دیگه ریدم. ان شاءالله دیگه الان که دیگه داریش 3 سالم با همین ان شاءالله که پای هم پیر بشین تو این تسلا. بچا شما تو کامنت ها بنویسید که من با این ماشین چیکار کنم. خودش بنویسید چیکار کنم، بفروشیمش یا اینکه یه ماشین دیگه نگه داریم اینو بکنیم مثلا ماشین روزمرگی، باش بریم نون بخریم و برگردیم، یا اینکه بدمش به امید. ببین هدیه بهت بدم برش می‌داری خداییش، مثلا الان هدیه بهت بدم تو واقعا هدیه هم نمی‌خوای ماشینو، برو لیاقتت همون بنز مایباخه. خداحافظ بچه‌ها.